به نام خداوند بخشنده مهربان، حضور شما بینندگان عزیز و گرامی سلام عرض می کنم. به خبرهای ورزشی این ساعت خوش آمدید. 11مین دوره رقابت‌های فوتبال قهرمانی جنوب آسیا قرار است از فردا و میزبانی هند آغاز شود. تیم ملی فوتبال افغانستان در گروه دوم این مسابقات و با تیم‌های بوتان، مالدیو و بنگلادش همگروه است و در اولین بازی خود در این رقابت‌ها روز پنجشنبه ساعت 17 به مصاف تیم بنگلادش می‌رود. در بازی افتتاحیه این رقابت‌ها هم فردا تیم‌های نپال و سریلانکا به مصاف هم خواهند رفت. تیم کشورمان در دومین بازی شنبه هفته آینده به مصاف بوتان می‌رود و روز دوشنبه با مالدیو دیدار می‌کند. در گروه اول این رقابت‌ها تیم‌های هند، نپال و سریلانکا هستند. تیم ملی کشورمان برای حضوری شایسته در این مسابقات دو مرحله کمپ تمرینی در کابل و قطر برگزار کرده و به نظر می رسد با آمادگی کاملی در این رقابت ها حضور خواهد یافت. با برتری 2-1 آرسنال مقابل میهمانش منچستر سیتی، پرونده هفته 17 لیگ برتر فوتبال انگلیس بسته شد. در آخرین و حساس‌ترین بازی این هفته گل‌های والکات در دقیقه 33 و اولیویر ژیرو در دقیقه 45 برتری آرسنال در جدال دوشنبه شب ورزشگاه امارات لندن را رقم زد و تنها گل دقیقه 82 یایا توره مرد سال آفریقا برای منچستر سیتی ثمری نداشت. آرسنال با این برد 36 امتیازی شد و بعد دو امتیازی لستر صدرنشین رسید، اما منچستر سیتی با 32 امتیاز یک پله پایین‌تر از تیم لندنی در رده سوم باقی ماند. طبق ادعای یک نشریه انگلیسی، آقای خاص با سران باشگاه منچستر یونایتد برای هدایت این تیم به توافق رسیده است. بر اساس گزارش این نشریه، سران باشگاه منچستر یونایتد، اد وودوارد مدیر اجرایی باشگاه و ژوزه مورینیو با یکدیگر نشستی داشتند و در خصوص احتمال مربیگری وی به مذاکره پرداختند و در نهایت آقای خاص پیشنهاد منچستری ها را برای اینکه سرمربی بعدی این تیم شود پذیرفته است. حالا خانواده گلیزر، مالکان آمریکایی باشگاه منچستر یونایتد، سر دوراهی ماندند که همین حالا لوئیس فان گال را اخراج کنند یا اینکه به او یک شانس دیگر بدهند و اجازه دهند در بازی با استوک سیتی هم روی نیمکت بنشیند. این در حالی است که این مربی هالندی تا سال 2017 با پر افتخارترین باشگاه انگلیسی قرارداد دارد. اگر مورینیوی پرتغالی جانشین فان گال شود، خیلی زود مقابل تیم پیشین خود قرار می گیرد. شیاطین سرخ در تاریخ 28 دسامبر در رقابت‌های لیگ برتر پذیرای چلسی هستند. منچستر یونایتد با شکست خانگی مقابل نوریچ سیتی وارد فاز جدیدی از بحران شده است و انتقادات به این تیم و در رأس آن لوئیس فان گال شدت گرفته است. شیاطین سرخ در 13 بازی اخیر خود در رقابت‌های مختلف تنها 3 پیروزی کسب کردند. بر اساس گزارش‌ها بازی پیشروی منچستر یونایتد مقابل استوک سیتی که قرار است شنبه 5 جدی در ورزشگاه بریتانیا برگزار شود، آخرین فرصت سرمربی هالندی شیاطین سرخ برای نجات جایگاه خود به شمار می‌رود. منچستر یونایتد پس از گذشت 17 هفته از مسابقات فصل جاری لیگ برتر 8 پیروزی، 5 تساوی و 4 شکست کسب کرده است. شاگردان فان گال با 29 امتیاز در رده پنجم هستند و با لستر سیتی صدرنشین 9 امتیاز اختلاف دارند. الکسیس سانچز مهاجم شیلیایی توپچی های لندن نه تنها بازی حساس تیمش برابر منچستر سیتی را از دست داد، بلکه در 4 بازی بعدی تیمش هم قادر نیست به میدان برود. آرسن ونگر تایید کرد که مصدومیت سانچز بیشتر شده و او تا اواسط ماه جنوری قادر به بازگشت به میادین نیست. سانچز که در تساوی 1-1 ماه گذشته آرسنال برابر نوریچ مصدوم شد، قرار بود توپچی ها را در بازیشان برابر منچستر سیتی همراهی کند، اما ونگر ریس نکرد و ستاره پیشین بارسلونا میدان نداد. البته ونگر پس از بازی فاش کرد که دلیل عدم حضور سانچز در میدان تشدید مصدومیت قبلی او بوده است. او گفت: فکر می کنم که سانچز نخواهد توانست تا 10 جنوری به میدان برود. طبق چیزی که ونگر می گوید، سانچز 4 بازی بعد آرسنال را از دست خواهد داد که اولین آنها 5 جدی
در خانه ساندرلند در هفته 18 لیگ برتر خواهد بود. سه بازی بعدی توپچی ها به ترتیب در خانه برابر بورنموث در هفته 19 لیگ برتر، در خانه برابر نیوکاسل 12 جدی در هفته 20 لیگ برتر و در خانه برابر ساندرلند در دور سوم جام حذفی انگلیس است. سه روز بعد از تاریخی که ونگر برای بازگشت سانچز اعلام کرده، توپچی ها در یک بازی حساس از هفته 21 لیگ برتر انگلیس میهمان لیورپول هستند. تیم سان آنتونیو اسپرز با پیروزی در دیدار صبح امروز خود در NBA همچنان در خانه شکست ناپذیر است. در دیدارهای صبح امروز لیگ بسکتبال حرفه‌ای آمریکا، بازی درخشان کاوهی لیونارد با 24 امتیاز، 6 ریبان و 5 پاس گل اجازه کسب بیشتر از 7 امتیاز به پل جورج ستاره تیم ایندیانا پیسرز نداد تا اسپرز در سالن ATT شکست ناپذیر باقی بماند. این 16 پیروزی خانگی شاگردان گرگ پاپوویچ بود. تیم هیوستن راکرز هم در سالن تویوتا سنتر موفق شد از صد میهمانش شارلوت هورنتس بگذرد. جیمز هاردن گارد رأس راکتس در این بازی 36 امتیاز برای تیمش به دست آورد. هیوستن در این دیدار برای دومین بازی متوالی تای لاوسون را در اختیار نداشت. به خاطر رانندگی در حالت غیر طبیعی 2 جلسه از همراهی تیمش محروم بود. در سایر مسابقات امروز NBA این نتایج به دست آمد: ساکرامنتو 99 واشنگتن 113، مینسوتا 99 بوستون 113، اورلاندو 107 نیویورک 99، پورتلند 97 آتلانتا 106، بروکلین 105 شیکاگو 102، شارلوت 95 هیوستن 102، فینیکس 89 یوتا 110 و اوکلاهاما سیتی تاندر 100 کلیپرز 99. در پایان بازی های امروز کلیولند و میامی تیم‌های صدرنشین و بروکلین و فیلادلفیا قهرنشینان کنفرانس شرق هستند. گلدن استیت و سان آنتونیو هم در کنفرانس غرب در بالای جدول قرار دارند و نیو اورلینز و لیکرز هم قهرنشین هستند. سپاسگزارم از اینکه با خبرهای ورزشی با ما همراه بودید. خداوند یار و نگهدارشان.